دلیری که بود پیلسم نامی اوی، گوی کی نجات یلی نام جوی. که ویسه بودش نامی فرخ پدر، برادرش پیرانی پیروزگر. در ایران و توران هم آوردی اوی، نبودی بجز رستم جنگجوی. چو بشنید یک پیلسم این چنین، بر ابرو برآورد از خشم چین. بشد تیز نزدیک افراسیاب، سرش پر ز جنگ و دلش پر شتاب. چنین گفت با شاه توران که من دلیر و جوانم از این انجمن. چه خاک از پیشم چه توسی دلیر، چه گیویل آن نامبردار شیر. چه بهرام و چه زنگه شاوران، گرازه که هست او ز جنگاوران. اگر شاه فرمان دهد همچو شیر، میانی یلان اندر آیم دلیر. همه سروران را سرستم به تیغ، ببرم کنم ماهشان زیر میغ. کنم افسری نامداران به گرد، سرانشان ببرم با تیغ نبرد. بدو گفت شاه ای یلی نامدار، تو پیروز بادی در این روزگار. بدین رزم فرخنده باید شدن، به پیروزی و نام باز آمدن. چو بشنید گفتار شه پیلسم، بغرید مانندی روی نهم. چو باد اندر آمد به گرگین رسید، خروش چو شیر ژیان برکشید. یکی تیغ زد بر سر اسپ اوی، تکاور ز درد اندر آمد بر اوی. چو آن دید گستهم رزم آزمای، به کردار آتش برآمد ز جای. چو شیر ژیان شد بر پیلسم، برآویخت با آتشی تیزدم. یکی نیزه زد بر کمربند اوی، گزنده نیامد به پیوند اوی. به دست اندرش چوبی نیزه شکست، بینداختش چوبی نیزه ز دست. چو آن دید پس پیلسم تیغی تیز، کشید و در آمد دلی پرسی تیز. چو از میمنه زنگه شاوران، بدید آن دل و روزی کنداوران. به یاری بیامد بری گستهم، ورا دیده از آن گونه گشته دیژم. بزد تیغ و بر گستوان کرد چاک، سری بارگی اندر آمد به خاک. بغرید چون ره در کوهسار، و یا شیر جنگی گهی کارزار. به یاری بیامد بری هر سیار، برآویخت با پیلسم هر چهار. دلاور نشد هیچ گونه ز رنج، میانی دلیران اندر آمد به جنگ. یکی دیگر دختر آذرنام، ز تاج بزرگی رسیده به کام. بیامد به تخت کیان برنشست، گرفت این جهان را به دست. نخستی چنین گفت کای بیخردان، جهان دیده و کار کرده ردان. همه کار بر داد و آیین کنیم، کز این پست همه خویش تو بالین کنیم. هر آن کس که باشد مرا دوستدار، چنانم من او را چون پروردگار. کسی که ز پیمانی من بگذرد، بپیچد ز آیین راه خیرت. بریده سرش را برآرم به دار، ز دهقان و تازی و رومی شمار. همه بود بر تخت بر 4 ماه، به پنجم شکست اندر آمد به گاه. همه کاری گردنده چرخ این بود، ز پرورده خویش پرکین بود. بر آن آفرین که او جهان آفرید، زمین و زمان و مکان آفرید. که آرام از او است و هم کار از او، هم آغاز از او است و هم انجام از او. سپهر زمین و زمان آن اوست، کم و بیش گیتی به فرمان اوست. ز خاشاک ناچیز ز خاشاک ناچیز تا به عرش راست، سراسر همه به هستی او برگواست. جز او را مخواند کردگاری جهان، شناسایی آشکاری نهان. و از او بر روانی محمد درود، بر یارانش بر هر یکی برفزود. سری انجمن بود ز یاران علی، که خواندش پیمبری علی ولی. همه پاک بودند و پرهیزگر، سخنهای او برگذشت از شما. کنون بر سخنها فزا عشق کنیم، جهان آفرید را ستایش کنیم. ستایم تاج شاهنشاه را، که بختش درخشان کند ماه را.
جهانداری با بخشش و فرود داد. زمانه به فرمان او گشته شد. خداوند کوکپال و شمشیر رنج، خداوند آسانی و تاج و گنج، خیرتمند دانا و چهره سخن، جوان او به سال و به دانش کهن. جهانداری با فر و نیک شناس، که از تاج دارد ز یزدان سپاس. همه مشتری تابد از فری او، بینازیم در سایه پری او. شاهنشاه محمود بخشنده زر، فلک او ناورید چو او تاجور. بر رزم آسمان را خروشان کند، به بزم آیدش گوهر افشان کند. چو خشم آورد کوه ریزان کند، سپهر از بری خاک لرزان کند. پدر بر پدر شهریار از شاه، بینازد بد و گنبد هور و ماه. بماند تا جاویدان نام او، همه مهتری بود فرجام او. از او دیدم اندر جهان نامی نیک، ز گیتی ورا بود فرجامی نیک. ز دیدار او تاج روشن شده است، ز بدها ورا بخت جوشن شده است. هوا روشن است بادورد اوست، زمین نامور سایه تخت اوست. به رزم اندرون ژنده پیر مرد، به رزم اندرون آسمان وفاست.